احتمالا این سوال برای شما هم پیش اومده که چرا با وجود اقلیم گرم و خشک ایران و وجود دو تا کویر ما تمام بیابون‌هامون رو تبدیل به مزرعه خورشیدی نمی‌کنیم تا هم خودمون از داشتن انرژی بی‌نیاز بشیم و هم بتونیم این انرژی به دست اومده رو صادر کنیم و کل برق کشورهای همسایه رو تامین کنیم. خب بیایید این جواب براش پیدا کنیم. یکی از مسائلی که همیشه در رابطه با ایران مطرح میشه اینه که چرا ما وجود اقلیم کشور و آفتابی بودن بیشتر روزهای سال از انرژی حاصل از تابش خورشید استفاده نمی‌کنیم و این نقطه قوت خودمون رو تبدیل به یک فرصت بالقوه نمی‌کنیم. چون خیلی از کشورهای دیگه دنیا دارن این کار رو میکنن، حتی کشورهایی که پتانسیل خیلی کمتری نسبت به ما دارن. واقعا چرا؟ آیا این مسئله اینقدر بی‌اهمیته یا اینکه ما از لحاظ منابع انرژی به قدری تأمین هستیم که نیازی به یه منبع جدید نداریم؟ بذارید توضیح بدم. ما توی یکی از ویدیوهایی که قبلا تهیه کردیم راجع به اهمیت مفهوم انرژی و انرژی شهری صحبت کردیم و گفتیم که ما در موارد مختلفی مثل سرمایش، گرمایش، پخت و پز، روشنایی و حتی حمل و نقل به انرژی احتیاج داریم و بهتره که شهرهامون رو جوری بسازیم که تا جایی که امکان پذیره مصرف انرژی بهینه‌تر بشه. چرا که منابع انرژی بی‌نهایت هم نیستن، اما امروزه با پیشرفت تکنولوژی و امکان استفاده از انرژی‌های تجدیدپذیری مثل انرژی خورشیدی و انرژی بادی، مسئله تامین انرژی از طریق این منابع توسط خیلی از کشورهای دنیا داره به طور جدی پیگیری میشه و این کشورها دارن بخش قابل توجهی از سبد انرژی خودشون رو از طریق انرژی‌های تجدیدپذیر تامین میکنه. به عنوان مثال کشور چین 14% از برق تولیدی خودش رو از منابع انرژی تجدیدپذیر تامین میکنه که 306,000 مگاوات اون از انرژی خورشیدی تامین میشه و 329,000 مگاوات دیگه هم از طریق انرژی بادی. به کشور آلمان 39% برق خودش رو از طریق منابع تجدیدپذیر تامین میکنه که 58,000 مگاوات اون از طریق انرژی خورشیدی و 63,000 مگاوات دیگه از طریق انرژی بادی تامین میشه. و یا حتی ترکیه که در همسایگی ما قرار داره 19% برق خودش رو از منابع تجدیدپذیر تامین میکنه. اما وقتی به ایران میرسیم با یک درصد فوق‌العاده عجیب مواجه میشیم، چرا که سهم منابع تجدیدپذیر از کل برق تولیدی در ایران زیر 1%، در واقع 0.5%. اینقدر کمه که داخل نمودار هم نمایش داده نمیشه. اما چرا؟ آیا برعکس اون چیزی که ما فکر میکنیم پتانسیل تولید برق از طریق انرژی‌های تجدیدپذیر خیلی پایینه؟ خب نه، اینطور نیست. بین سالهای 1398 تا 1400 سازمان انرژی‌های تجدیدپذیر و بهره‌وری انرژی برق کشور گزارش 32 جلده‌ای رو تهیه میکنه با عنوان پتانسیل سنجی انرژی تجدیدپذیر در استان‌های کشور که در نتیجه این گزارش مطرح میشه که پتانسیل توان انرژی تجدیدپذیر کشور 124,000 مگاواته که انرژی خورشیدی 71,000 و انرژی بادی 49,000 مگاوات رو میتونه تولید کنه. و زمانی که پتانسیل استان‌های مختلف کشور بررسی میشه مشخص میشه که استان‌های شرقی و جنوب شرقی ما یعنی سیستان و بلوچستان، خراسان جنوبی، خراسان رضوی و کرمان دارای بیشترین پتانسیل در این زمینه هستند که اگر به نقشه اطلس جهانی انرژی تجدیدپذیر نگاه کنید میتونید بهتر متوجه توان بالای بخش شرقی کشور در تولید انرژی‌های تجدیدپذیر بشید. به طوری که استان کرمان بیشترین پتانسیل در زمینه انرژی خورشیدی، استان سیستان و بلوچستان بیشترین پتانسیل رو در زمینه انرژی بادی، استان فارس، آذربایجان شرقی، آذربایجان غربی و اردبیل بیشترین پتانسیل رو در زمینه انرژی گرمایی و استان تهران هم ظرفیت بالایی رو در تولید زیستوده داره. پس ما ظرفیت و پتانسیل رو برای استفاده از این منابع داریم ولی استفاده کافی نمی‌کنیم و باید دنبال دلایلی بگردیم که مانع استفاده از این منابع میشه. مرکز پژوهش‌های مجلس عواملی مثل کمبود منابع مالی و عدم امکان رقابت این نیروگاه‌ها با سایر نیروگاه‌ها با توجه به نرخ پایین سوخت در نیروگاه‌های حرارتی رو مطرح میکنه. در واقع مسئله نرخ خرید برق از نیروگاه‌ها یکی از مشکلاتیه که باعث میشه تا سرمایه‌گذاران علاقه‌ای به سرمایه‌گذاری در نیروگاه‌های خورشیدی و بادی رو نداشته باشند. جدای از اون به علت ناترازی در تأمین برق عمده تمرکز دولت بر طرح‌های زود بازده با کمترین هزینه و بیشترین توان تولیدی قرار داره که برای برطرف کردن این مسئله 3 راه حل رو مطرح میکنه. اول، افزایش توان تولید در نوار مرزی شرقی کشور با تضمین صادرات.
همونطور که گفتم استان‌های شرقی و جنوب شرقی کشور پتانسیل بالایی در زمینه انرژی تجدیدپذیر دارند. پس این مرکز مطرح میکنه که ما میتونیم در طول برنامه هفتم توسعه با سرمایه‌گذاری و احداث نیروگاه‌های تجدیدپذیر در استان‌های خراسان رضوی، خراسان جنوبی و سیستان و بلوچستان با تضمین امکان صادرات حداقل 50% ظرفیت تولیدی این نوع از نیروگاه‌ها در زمان غیر اوج انگیزه سرمایه‌گذاران برای ورود به این حوزه رو بیشتر کنیم. دوم، احداث صندوق بهینه‌سازی مصرف انرژی. این مرکز مطرح میکنه که میشه با ایجاد یک صندوق که منابع مالی خودش رو از طریق منابع شرکت‌های داخلی تابع وزارت نفت و نیرو و عوارض حاصل از هدر رفت گازهای مشعل، جرائم حاصل از اصلاح الگوی مصرف تامین کنه و با احداث این صندوق ظرفیت تولید برق تجدیدپذیر رو افزایش بده. و در آخر تأمین 5% از برق مصرفی ادارات دولتی از محل انرژی تجدیدپذیر. این مشخصاً به این معنیه که ادارات دولتی رو مجاب کنیم تا 5% از انرژی برق مصرفی خودشون رو از طریق منابع تجدیدپذیر تامین کنن. چرا که بیشترین مصرف کننده برق کشور ادارات دولتی هستند و اصلاح و مصرف بهینه باید از خود دولت شروع بشه. اما این به این معنی نیست که بخش خانگی و به طور خاص شهرهای ما لازم نیست به این مسئله ورود کنند و تامین و ساخت نیروگاه انرژی تجدیدپذیر هم فقط باید در سطح فراشهری و منطقه‌ای اتفاق بیفته. بلکه بهتره تا ساختمان‌های شهری هم تا جایی که امکان پذیره بخشی از انرژی خودشون رو از طریق انرژی‌های خورشیدی و پنل‌های مخصوص این کار تامین کنه. و حتی برای انرژی بادی که به طور معمول برای شهرها نامناسب قلمداد میشه و به خاطر توربین‌های بزرگشون امکان نصب اونها در شهرها وجود نداره، دکتر هاشمی تاری، استادیار گروه مکانیک دانشگاه شهید بهشتی، تو مقاله‌ای به عنوان راهبرد استفاده از انرژی بادی در مناطق شهری توسط توربین‌های بادی محور عمودی نوعی از توربین رو معرفی میکنه که مناسب اقلیم شهریه و میتونه در شهرها مورد استفاده قرار بگیره که جزئیات اون رو در خود مقاله میتونید مطالعه کنید. در کل کشور ایران به واسطه اقلیم و جغرافیایی که داره پتانسیل قابل توجهی برای استفاده از انرژی‌های تجدیدپذیر داره که با استفاده از اون میتونه بخش قابل توجهی از انرژی مورد نیاز شهرها و صنایع خودش رو تامین کنه و با مدیریت درست عرضه و تقاضا و قیمت‌گذاری درست اون رو صادرات هم بکنه. حالا با همه این توضیحات شما چی فکر میکنید؟ آیا به نظرتون موانعی که باعث شدن تا الان این منبع انرژی در کشور استفاده نشه فقط همین مواردی بود که ما گفتیم یا موارد دیگه‌ای هم وجود داره؟ یا به نظرتون چه راه‌حل‌های دیگه‌ای وجود داره تا ما بتونیم سهم استفاده از انرژی‌های تجدیدپذیر در کشور رو افزایش بدیم؟ برامون در بخش کامنت‌ها بنویسید. و یا موضوعات دیگه‌ای رو که علاقه دارید تا ما در مورد اونها صحبت کنیم رو با ما مطرح کنید تا بر اساس موضوعات مورد علاقه شما تولید محتوا کنیم. با ما همراه باشید و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید.